باز رضا رفیق من امشب بدمستم، یا زیاد خوردم یا کم جنبم. پل دگری زدن و رد کردم، اصلا نمیدونم که با خودم چندم. من دوچار سردردم، تب دارم یه جورایی لش کردم. پیش شکست بند و این داستانا نباش، من بدجوری از خودم در رفتم. خیلی خوردم ولی هنو نمردم، این الکلو هنو منو نکشتن. فراموشکارم ایرادم مینه پک خالی جلومو میگه منو نخوردم. بریز که بعد و علی نسق توه، دم ساقی گرم و سبد پرش، این که زیاد خوردم این نظر توه. هر پیک یه خبر نوه، شاریختن اینا تو رو خسته کنه. بده من بریزم از اول دست توه. بخور نوش دم هرکی مستی خوره، بذار یه قصه بگم واسه مزه کنه. یه یارو بود میگفتم پهلوونه، هر رو میرفت توی قهوه خونه. دوتا بطری عرق و دوتا استکان میخواست میشست میخورد میرفت پستا خونه. تا اون قهوه چی پرسی صبح تا میای، تا آخر شبش که شل رو میای. عرق یا ویسکی یا ودکا میخوای، چرا از هر کدومشون دوتا میخوای؟ گفت ما سه تا بودیم سه تا رفیق، قول دادیم هر جای تنها بریم، جای هم بخوریم جای هم مست کنیم، جای خالی هم دیگه بره فکر روی می. گفت باشه ولی هرچی گشتم گفتی سه تا اینا رو تاست و من تو شکم. یا روی نگاهش کرد و بعد با لبخند گفتی سهم اون دوتاست من تو تکم. مستی راستی کلی آوردم، منم کلی هم واسه همین جفت آوردم. یارو خیلی مرد بود قد دو نفر خورد، من چی بگم که قد دنیا خوردم. مستی راستی کلی آوردم، منم کلی هم واسه همین جفت آوردم.